چوب بکن جلوش که دست نیست. به به نان چهار سنگ ما حاضر شد خدا وفقد. خوبی؟ سلام. خسته نباشی. حالت خوبه؟ زنده باشی. اینا چیه؟ نه یونجه. یونجه آره؟ یونجه میچینی برای گوسفندا؟ برای گوسفند. چجوری میچینی ببینم؟ با دست. نه دیگه با دست هم نیست دیگه، اون دستته دیگه. اون دستته بهش چی میگی؟ داست میگین یا نه؟ داست. همون داست بوده. دست. غیر از یونجه تو این زمینا دیگه چی میکارن؟ هفته گردون چغنده. شلغم. چغندر فکر کنم زیاد میکارن آره؟ بله چغنده هم میکارن. چغنده. اون الان دونه دونه یونجه ها رو میشماره اینجا تحویلش میدی؟ بله. آقای همشین گذشته جلو اونم نشسته اونجا انگار خوبی؟ خسته نباشی. حالت خوبه؟ دیسه. این یونجه‌هایی که چیدن ایشون تحویل میگیره. آره انبار داره این. بعد حقوق این آقا رو هم بهش میده دیگه. خسته نباشی. خب اومدیم مزرعه یکی از دوستان برای پخت نان چی آقای بابایی؟ نان چهار سنگ. نان چهار سنگ در واقع محلی حساب لودشان هست که درود بر شما. حالا قبلا اختصاص داشت به دامداران ولی الان به حساب تو شهر هم بعضی جا چهار سنگ تهیه میکنن و میپزن. چهار سنگ هم خب به حساب یه تنوری هست که چهار گوش هست و از 4 تا سنگ تخت سنگ گرانیت درست شده کلام میبینید. برای همین بله. چهار سنگ بهش میگن. بهش میگن چهار سنگ. و مخصوص همین منطقه است. هر حال ما تو استانی از حداقل ما میدونیم که فقط نوشن چهار سنگ داره. اینجا هم به هر حال یه اتاق که روستایی است مال بخش کشاورزی بله که حالا آقای جعفری زحمتش کشیدن و به دیگه اومدن. سلام علیکم. احوال شما خوب هستی آقای جعفری؟ بله میدونیم اینجا هم آقای جعفری هست. به چای آتشی اجاق داره ما یه چهار سنگ. یه چهار سنگ. هم بله. اون چهار سنگ یعنی چهار طرف میگی. سلام. سنگ هم باید حتما گرانیت باشه. یعنی سنگ گرانیت بله با ضخامت تقریبا 3 سانتی متر بیشتر باشه. بله بله ضخامت بیش از 3 سانتی متر داغ میشن اونو میسوزونه، کمترش هم به هر حال زود سرد میشه و هم میشکنه. ما یعنی چهار سنگ یعنی 1 2 3 بله 4 طرفه چهار طرفه سنگ چهار گرانیت تا تخت میذارن. سنگ مجزا آره. آها برعکس تنورهای دیگه که مدور هست این چهار سنگ 4 تا 4 گوش. بسیار عالی. این نونش هم فهرست آثار ملی به عنوان یک از نونهای ایرانی به ثبت رسید اخیراً. بعد آرتان واردی خاصی می‌خواد. کار نیکو کرده است. با چونای بزرگ. درستش کن. هم فیلم بگیری الان. بله. آقا جعفری توضیح هم بدید. اون کار توه بیا تو. این بهش میگن سفره پین. سفره پین. بهش میگن سفره پین. چرا میگن سفره پین؟ حالا دیگه قسمتی کمی آرد میذاشتیم توش بعد ما یه خمیر ترشه. خمیر ما هم داشتیم. تو بگه. خب این یکی هم داره. این الان چی بود آقا جعفری؟ این هر کدوم یه نون میشه؟ نه یکی میشه. چه نونی هم میشه؟ آقا میزونش کنیم 4 تاش یکی. آرد جو از کی درست کردی؟ این آرد گندم نزوشن است. با گندم آرد کسی قاطی میکنیم و آب پنیر رو
مشخصه دیگه. برادر شما بگید که همین چه جا شده بود. سنگ اسکول بیا بردم یا 4 سنگ سیلی نازک حدود 3 تا 5 سانتی از قدیم همین جور رو می‌بستن. قدیم منطقه ما از قدیمشون با همین تنورگری نداشتن. اکثرا هم 4 سنگ، اکثرا هم دام داره و گله داره. یه بیا و ازش استفاده می‌کردن چون خونه ها تنو مال بگیر بمال سینی تنو خیلی تمیزه قشنگ. تنور مال یعنی که تمیزش میکنه. اونم بنویس کنار اینجا نباشه. خیلی خال بابا این نونه سبز زود کجا؟ بله این ساخت آخر نمیشه. ملی شده این نون و روش نون. خب ایده این چیکار کنیم؟ تا چوب بکن جلوش که دست نیست. دستون به نامه رو چرا آب میزنی؟ آب بزنیم اینم خیلی اندازه داغه. خیلی سرد داغه. خیلی خوبه. به به. اینجا بونی بشه چه بوی بلند کرد. این آبه دیگه خاطر جمع میکنه که آب میزنیم که قشنگ به خمیر رو به دستون نچسبه. آها. امان سنگ بذار پایین. خب میخوای بزنی برو بزن بیا. این سنگ این پشت سرده. آنچه یه طرف مونده دیگه. خب این سنگ هم میزنی پلوی نون. این پای نون است. پاییناش نیست. الان من همین فکر داشتم میکردم. اونی که اونوری که نزدیکتر به آتیشه زودتر بله نسوزه. پایینش باید سنگ بزنی. آفرین. بچه‌ها اینجا هستن همشون باباشون قدر اینو بسته باشه. چی گفتی؟ بچه‌ها اینجا هستن بچه‌ها یادشون. خب؟ قدر باباشون اینو 4 سنگ بسته باشه. همشون این کار کردن. همشون این کاره بود. چون بیشتر گله دارن دیگه پای. امان الله بیا بزن این پلو. بفرما آقای امان الله. اینم نون 4 سنگ. آقا زیبا میشه از بالا وقتی نگاه میکنی 4 سنگ قشنگ هم میشه. الان کار چش فنش هم بکنیم درش بگیریم ها. بله دیگه آب خورد تو خیلی این دیگه ما می‌خواستیم. ها در داره در میذاره. آره با درش ببر. درک میذاریم. بعد یه چیزی هم میذاریم روش که نونا مستقیم بذار. درش هم میذارن که بالاش خب این در تنور رو الان میگیریم. خوش تیرا. آها. دمش میکنیم تو. بوده دیگه درست میشه نه؟ 10 دقیقه یه رو بیتور باشه تا قشنگ مغز بخشه نون. 10 دقیقه. 5 دقیقه تو کاملا مغز این نون پخت. به به چه شود. دست شما در نکنه. عالی بود. دست شما در نکنه آقای امان الله خان. دست شما هم در نکنه. اینم صرف پینه که برای خب این اون الان یه تیکه خمیره مون برای مایه زدن دفعه بعد. این برای مایه چون قدیم از همین این مایه استفاده خوش میشه. همین خود نه میذاریمش لای آرد. این باید طورشه. این همیشه اینطوره لای آرد تا دور سرس طورش نی بر سرس بعد. درخت پسته. بله اینا پسته هست.
یعنی پسته یکی از گیاهان باز بومی این محل است که به صورت وحشی هم زیاد داریم ما و تقریبا درخت‌های با قدمت 400-500 سال هم ما تو به حساب اراضی کشاورزی ندوش هم داریم. بعد کشاورزی رو زمین این دور اطراف چیه بیشتر؟ والا اینو بیشتر شلغم و چغندر ولی هم اکثرا الان رو بردن به پسته کاری و غرس نهال پسته که حالا انشاءالله بتونه جواب بهتری بگیره. احتمالاً پخته دیگه. الان مثل زودپز مثل حالت زود بس داره چیزای اضافی رو میده بیرون. دودای بخار اضافی رطوبت اضافیش داره میده بیرون. این پخت. این داغ هم بوده کم پشتش. چی داره داخلش که رنگش خیلی چیز میکنه به قرمزی میزنه؟ نه آبش آب پنیره. همون دیگه آب پنیر. قرمزیش براب. یعنی آرد و آب پنیر بهش میزنیم. کلا آب پنیر باش همین کرده. شیر و آب پنیر دوتا مایه که به جای آب استفاده بکنن تو پختن. یعنی به جای آب یا آب پنیر میزنن یا شیر میزنن. حالا آب میگم دیگه بستگی داره کالا. از همون بالا بگی کافیه. بفهمی اینا نونه. ببینیم این نونیه که هر کدومش برای چند نفر کافیه. این گوش هم زنده آجا این گوش این برای حالا میتونه دست من هم سرشیر دهاتی نه از این سرشیره. یک کشمه پختیم که نگاش کنیم یا باید بخورم. زیر این بکن سنگ داره زیرش بکن بیا بالا. این هم یه نیم دور میزنه که اون سمت پایینش پخته شد. به تناسب همه جاش یک نواخت پخته شد. بگی بخور. به این هم یکی خدا قوت برکت باشه آقا. خب آقا شما میکنی طرف یا نمیخوام بابای خود چرا غلطی؟ چرا بودی؟ نه اینم سومی 3 نان از 4 سنگ ما اومد بیرون. نه واقعا واردی میخواد کار سختی هم هست. بله خدایی خیلی دست در نکن آقای جعفر خیلی محبت کرد. ما اگه بودن سو نمیتونستیم بچسبونیم سینه. آره همین آتش بازیش هم بلدی میخوام. بله کنترل آتیشی خیلی مهمه. بخور اینو تو با پنیر فرش بندازم حالیش هم میشه بخورم. آره پنیر باشه. پنیر تو محلیه؟ بله پنیر محلی اصلا دست رد نمیزنی. این حالا بعضی موقع مثل بیامون و گوشت داشته باشن بکنن توی مواد کوچیکه گوشت رو نخواد سیب بکنن توی آتیش بازش بکنن میذارن شید تو میرم فردا میام. یه نکته دیگه هم شما اشاره کردم برای باب تو این 4 سنگ بفهمید یعنی که حالا ببینید آقای جعفری بعد از پختن چیکار میکنن؟ طرز آب گوش. بعد آب گوش بعد از پختن نون سه ما خب نمیگی گوشت و آب رو میکنیم توشو میذاریمش لای آتشو میکشیم آتش هم روش. یعنی آبگوشت هم میذارید این داخل؟ بله دم پخت میشه برای مثلا بر فردا. به به این دیگه گوشت تازه و خوب و
یعنی با آب میذاری تا فردا آتش آب میکنیم رو اندازه می‌کنیم درش توش. دمش میکنیم این زیر روی نفس کش نداره که آب بجوشه بسوزه خب با دم پخته میشه اصل آب پوش میشه. خب اینم از نان چهارمی ما، نان چهار سنگ ما حاضر شد. خدا بود حالا دیگه پشت نون و روی نون یکی شده قرمزی. آره به یک اندازه پخته. نه اون آتیش واقعا حرفه‌ای بود. کاری دست ما بود. نه هیچ که همشون یک نواخت پخته و یه رنگ شده. خیلی هم رنگش هم زیبا هست. پنیر نیردی بیا. نه چون مال بیا اون بریم. نمد میندازم اونا کار یه نون نمیشه. کار کی نونش بیا. بیا بونو ما منطقه هم کارای هم توریه ما تو همون اتاق شما این شب دادیم خیلی خوش شدیم خیلی قشنگ شد. من آوردم این وسط که آقا یه قاشقی اگه ما بدیم معمولی قرمه دیگه خب این چیه؟ پنیره؟ این پنیر محلی، پنیر بز ندوشم. پنیر محلی، پنیر از شیر بز گرفته شده. آره از شیر بز گرفته شده ولی معروفه به پنیر گوسفند. آره دیگه در اصطلاح میگم پنیر گوسفندی. آقایون بفرمایید. ایشونو معرفی نکرد. ایشون هم آقای جعفری هستن؟ نه محمودی هم آقای محمودی. آقای محمودی دامداری دارین؟ نه داریم یا 20 تا گوسفند تو خونه داریم قدیم داشتیم آها. کشاورزی چی؟ کشاورزی هم یا قفیز داریم چی میکاری؟ درخت انار انار و پسته انار و پسته. نتونی یه لقمه دونه گنده بگیرم یالا نون داغه پنیرم چربه پنیرم چربه. لاگ میره روغن سر میده قشنگ روغنشو آدم حس میکنه. بله اسم برج کی 12 یا شما اندونزیا چی بهش میگی؟ اندونزیا. خیلی شیرینه. بفرمایید شیرینه بفرمایید دوستان دارن شاکی نازم دیگه بعد خودم قرمه بیاریم